شما کدوم آدم موفقی رو دیدی که نرمال زندگی کنه؟ نداری. تو زندگیت بین دو تا لایف استایل باید یکی رو انتخاب. یک، آدم هایی که نرمالن و هدفشون از زندگی بقاه. تقریبا 90% آدم های جامعه هدفشون از زندگی بقاه. یعنی یه شغلی رو خیلی روتین میرن، شبم یه ساعت مشخصی برمیگردن، یه حقوقی دارن که به کمک اون زندگیشون رو میگذرونند. شاید هیچ وقت ماشین خفنی سوار نشن، شاید هیچ وقت مسافرت آنچنانی نرنج، لایف استایل رو انتخاب کردن. یه دسته دیگه از آدم ها هستن که شاید 1% جامعه، تو هر کل دنیا همین، میشن آدم های آنورمال، میشن آدم هایی که زندگی میکنن برای به دست آوردن، نه فقط برای